درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیز که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 4مین بخش از برنامه ویژه برنامه کوروشنامه با هومر آبرامیان که یک مجموعه جدید نو هست با هم داریم ضبط میکنیم. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین به روان و فروهر همه آزاد زنان و بزرگمردانی که در گستری ایران شهر فرهنگی آنچنان زاینده و بالنده آفریدند که از زهدان آن بزرگمردی مانند اشو زرتشت برجاوند زاییده شد. ابر اندیشمندی که همه اندیشمندان بزرگ جهان او را پایه‌گذار تاریخ اندیشه می‌دانند. آیین‌گذار خردمندی که کاخ آیین جهان آرای خود را بر 3 پایه اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک برافراشت و مردمان را به نیک اندیشیدن، نیکو سخن گفتن و کرد و کار نیک برانگیخت تا در پرتو خرد و اندیشه نیک سامان و هنجار هستی را بشناسند و در راستای نوشوندگی و پیشبرد جهان به سوی ارزش‌های برتر بکوشند. فرهنگ جهان آرایی که از زهدان آن کوروش بزرگ زاده شد. ابر شهریاری که در سیاه ترین دوره های تاریخ که پادشاهان ستم پیشه در این سو و آن سوی جهان به کردارهای زشت خود میبالیدند و ریختن خون بیگناهان را مایه بالش و سربلندی خود میشمردند، او از مهر و داد سخن به میان آورد. سنگ‌نوشته های به جا مانده از پادشاهان همدوری کوروش با اندکی بازی زمانی آنچنان دلاشوب و هراسانگیزند که آدمی از آدم بودن خود دچار دردی شرمناک می شود که پسترین ددان را برتر از خود می شود. بسیاری از شاهان درندخوی در همون سرزمین میان رودان که کوروش بزرگ فرمان هوده های مردمی خود را نوشت و در همانجا گردن‌آویز تاریخ کرد، پادشاهان این گونه نوشتارها را از خود بر جای گذاشتند که برای شما نمونه‌هایی را آوردم. آشور ناظرپال 884 پیش از آیش در سنگ‌نوشته خود نوشت: 600 تن از سپاهیان دشمن را سر بریدم. یورش برده است به سرزمینی 600 تن از سپاهیان دشمن را سر بریدم، یعنی اسیرانشان، و 3000 تن از اسیران را زنده زنده در آتش سوزاندم. رفتاری که در روزگار ما داعشی های مسلمان پی گرفتند. فرمانروای شهر را به دست خودم زنده زنده پوست کندم و پوستش را به دیوار شهر آویختم. بسیاری را در آتش کباب کردم و دست و گوش و بینی زیادی را بریدم. هزاران چشم از کاسه و هزاران زبان از دهان بیرون کشیدم و سرهای بریده را از درختان شهر آویختم. این گزارش یک پادشاه است، یک فرمانروا. در سنگ‌نوشته سناخریب پادشاه دیگری از همان میان رودان و کمابیش همروزگار کوروش 689 پیش از آیش، او هم چنین میگوید: هنگامی که بر شهر بابل چیره گشتم، از آشور به بابل، تمام مردم شهر را به اسارت بردم. خانه هایشان را چنان ویران کردم که به ریخت تلی از خاک درآمد. همه شهر را چنان با آتش کشیدم که روزهای بسیار دود آن با آسمان می رفت. رود فرات را به روی شهر روان کردم تا آب ویرانه های برجامانده را از با خود ببرد. در سنگ‌نوشته آشوربانیپال 645 پیش از آیش، پس از چیرگی بر شهر شوش پایتخت ایلام چنین می‌نویسد:
من شوش شهر بزرگ مقدس را به خواست ایزدان گشودم و بسیار شایان ژرفنگری است که همه این زشتکاری ها به نام ایزدان، به نام خدایان، به نام الله. شما میهنان هم نگاه کنید، تنها مسلمانان نیستند که به فرمان الله قاتلوهم فی سبیل الله قاتلوهم حتی لا تکون فتنه، پیش از او همچنین به نام ایزدان. چه کردم؟ یک بار دیگر نگاه کنیم. به خواست ایزدان شهر را گشودم. من زیگورات شوش را، زیگورات ساختمانی بود بلندپایه که در آنجا اخترماری میکردن، کهکشانها را نگاه میکردن، رصدخانه‌ای بود، کارشان نگاه کردن به آسمان بود. میگوید رفتم آن را ویران کردم. من زیگورات شوش را که از آجرهایی با سنگ لاجورد لعاب شده بود در هم شکستم. نیایشگاه ایلام را با خاک یکسان کردم و خدایان و ایزد بانوانشان را به باد یغما دادم. به فرمان ایزدان سپاهیان من وارد بیشه های مقدس شدند که هیچ بیگانی از کنارش نگذاشته بود. آن را دیدند و با آتش کشیدند. شما اینجا این گونه ایزدان را همیهنانم برابر بگذارید با ایزدان ایرانی، ایزد بانو اردبیسار آناهیتا، ایزد آذر، امشاسپندان ایرانی، خود اهورامزدا، خداوند جان و خرد، خدایی که هم جان است و هم خرد. من به درازای 1 ماه و 25 روز راه سرزمین شوش را به ریخت یک ویرانه و کویر کشت ناشدنی در آوردم. آنچنان کردم که شد یک کویر کشت ناشدنی. بر زمین هاشان نمک پاشیدم تا هرگز بارور نشود. من آوای آدمی و نغمه شادمانی را از زمین هاشان برداشتم و ماران و کژدم ها را در آن سرزمین فرمانروایی بخشیدم. در سنگ‌نبشته نبوکدنصر پادشاه بابل 556 پیش از آیش، همان که اورشلیم را ویران و یهودیان را به اسارت بابل برد، چنین آمده است: من فرمان دادم که 100,000 چشم درآورند و 100,000 استخوان ساق پا را بشکنند. هزاران دختر و پسر جوان را در آتش زنده زنده سوزاندم و خانه ها را چنان ویران کردم که دیگر آوای زنده‌ای از آنجا بر نخیزد. این همه ستمبارگی های ددمنشانه تنها ویژه آن روزگار نیست، همیهنانم در روزگار ما کار از آن هم تباه تر است. ستمبارگی های دولت بهره‌کش انگلیس و پدید آوردن قحطی بزرگ در ایران که به کشتن بیش از 9 میلیون تن از مردم بیگناه ایران انجامید، در روزگار قاجار در پی سیاست بازی های لرد های انگلیس و پادشاه پشت به میهن کرده ایرانی، کشتار 6 میلیون تن از مردم بیگناه یهود در کوره های آدمسوزی هیتلر، اردوگاه های مرگ استالین در سیبری در روسیه، آدم کشی های بیشرمانه آمریکا در ویتنام، ستمبارگی های لرد های انگلیس در هندوستان و دولت فرانسه در الجزایر و دیگر سرزمین های آفریقایی، دشمنشی های صدام حسین در ایران و آنچه همین روزها در اسرائیل و غزه می‌گذرد، سرخی شرم بر چهره آزادگان جهان می‌آورد. آدمی از آدم بودن خود دچار شرمی آنچنان دردناک می‌شود که می‌خواهد به گور پناه ببرد. در چنین جهان پرآشوبی است که در گوشه‌ای از جهان که ایرانش می‌نامیم،
گل سرخی به نام کوروش می‌روید و جهان آدمی را رنگ و رخسار دیگری می‌بخشد. این همه برآمده از فرهنگ مردمی است که خدایی به زیبایی خود برای خود آفریدند و به پیروی از آن خدای زیبا و خوشبویی که آفریده ذهن خوشپرور خودشان بود، زمین را نه دیر خراب آباد بلکه جشنگاه دانستند و جشنی در پی جشن دیگر آراستند. کوروش این خدای آفریده ذهن خوشپرداز نیاکان خود را اینگونه می‌ستاید. باز هم برمیگردیم به فرازی از سروده میرزا آقا عسکری بانی. ببینید پیوند کوروش با ایزد خودش، با خدای خودش، و آنجا دیدیم پیوند پادشاهان دیگر با ایزدان خود، و امروز میبینیم رفتار مردم غزه و جمهوری اسلامی به فرمان الله. اینها را برابر بگذارید. کوروش میگوید این مزدا که در کیهان مینگرد از همامیزی دانه با خاک سرخوش می شود، از فروشد چکه در دریا، از جای گرفتن دریا در چکه، از گرمای پرندگان بر جوجکان سرخوش می شود. این مزدا، این خدای من ایرانی که کیهان را روشن و تاریک می کند، گیسوی خیس زنان را بر پیکر سفتشان دوست می دارد. پیشه در بازوان نیرومند آهنگران را دوست می دارد. این مزدا به دیده می آید هر جا که خوشی انگوری در خنکای چشمه چشم به راه باغبان است. بنگرید ناهمسانی اهورامزدای ایرانی با الهان دیگر، با قاتلوه فی سبیل الله. هر جا که زنی خوابگاه را تاریک می کند تن به راه شوی شیفته خویش، هر جا که خروسی سربلند و بشکوه زنان شیردوش را از فراز آمدن بامداد می آگاه کند. پیوند میان خدای ایرانی و زن شیردوش و خروس و گل سرخ. هر جا که کودکی تندرست در آغوش مادری خرسند خفته است. این مزدا، این خدای ایرانی که من ایرانی او را آفریدم، یادآوری میکنم خدا را مردم میسازند، می آفرینند. خدای ایرانی آفریده ذهن خوشپرداز ایرانیان است. ایرانیان برای خود خدا ساختند، خدا آفریدند. چگونه خدا؟ این گونه خدا. این مزدا که ابرها را در پنجه آذرخش میگشاید و میبندد. این مزدا شادمانی دروگران را دوست می‌دارد. خش خش دانه های خوراکی را در خرمنگاه، پچ پچ مهربازان را در خوابگاه دوست می‌دارد. خدا دوست می‌دارد که شما زنان و شوهران در خوابگاه با هم با مهر راز و نیاز کنید، عاشقانه به یکدیگر مهر بورزید. خدا این را دوست می‌دارد. آواز رم بانان را در سایه خواب نیمروزی، شکوه ارتشداران را بر خرسنگ های پیروزی دوست می‌دارد. این مزدا به دیده نمی آید آنجا که در بازوان دهگانان زمین را شخم می‌زند. این مزداست، این خداست که در بازوان دهگانان زمین را شخم می‌زند و به دیده نمی آید. آنجا که در دهان آوازخوانان چروک دلها را میپالاید. آن آوازخوانی که آواز میخواند برای پالایش چروک دل من، این خداست که آواز میخواند. آنجا که در دهان پارسایان راستی و درستی را میپرورد. آنجا که کودک را در زهدان مادر
آرام و نرم چون آهنگی می نوازد. و چه زیبا و چه مهرآفرین است این مزدا، که گیهان پرور است که دور دارنده ناپاکی و سرما آتش را دوست می دارد. آتشکده های جاودانزی را دوست می دارد. این مزدا ازیرا به شکوه است که کشتن بیگناهان را می نکوهد، کشتن اسیران در جنگ آلودن آب را و خاک را و هوا را می نکوهد. این سخنان را کوروش می گوید. بیدادگران را بر جایگاه داوری و تاریکی را بر تخت پادشاهی می نکوهد. آقا تاریکی نباید و نمیتواند که بر تخت پادشاهی بنشیند. اون که بر تخت پادشاهی می نشیند نباید که تاریک اندیش باشد. این مزدای در ما، یعنی این خدایی که در ماست، بیماری را و اندوه را و اشک را نمیخواهد. آدمی را در دهان مرگ و در دهان ناداری نمیخواهد. ربودن رمه ها را بر نمیتابد. سوزاندن خرمنها را بر نمیتابد. یورش تبرهای ویرانگر به ایران زمین را بر نمیتابد. ناراستی و دروغ را می نکوهد. بدسگالان را و جادوان را می نکوهد. ببینید، بدسگالان و جادوان را می نکوهد، نکوهش می کند، نمی کشد، نابودشان نمی کند. به من پیرو خود نمی گوید برو او را بکش. بدسگالان و جادوان را می نکوهد. ازیرا بشکوه است. از این روز که این خدای من ایرانی که من عاشقانه دوستش می‌دارم بزرگ است، زیباست. اهورامزدا هماره در ما بزید، میزید. ها این سرزمین ورجامند را دوست بداریم، ایران را دوست می‌داریم. تا این زمین جاوید را که مانند مادرم ماندانا بخشاینده است ارث بگذاریم، میگذاریم. تا پرهیزکاری، پارسایی و آگاهی را یاری رسانیم، میرسانیم. تا نرمای سپید دم، گرمای گیاه نیمروزی و پلک فروهشتن شامگاه را دوست بداریم. چه زیباست این سخن. پلک فروهشتن شامگاه، فرونشستن خورشید را دوست بداریم. دوست میداریم. این مزدا از ما نرود تا اهریمن بر ما نرود، در ما نرود. بشود، این آرزوی کوروش است، بشود که این مزدا، این خدای خودساخته ما ایرانیان از ما نرود، در ما بماند. چرا؟ چون اگر برود اهریمن بر ما میرود. چون که رفت، چون که ما اهورامزدا را از دست دادیم، ما اهورامزدای زرتشت را از دست دادیم، الله محمد را گرفتیم و دچار این سیاه روزگاری شدیم که امروز دچارش هستیم. ای سپندار مینو، حالا نیایش میکنه، به گفته مسلمانان دعا میکنه، ولی به گفته ما ایرانیان نیایش میکنه. کوروش: ای سپندار مینو، مرا همچنان در سایه خرداد آن امشاسپند رسایی و تندرستی نگاه دار. مرا از شتاب در کنش ها و خواهش های خیش باز بدار. مرا در خواهش هایی که خودم از خودم دارم، خواسته های درون خودم، مرا از این خواهش ها باز بدار. نگذار که من خودخواه بشم. مرا از ناشکیبایی در آنچه انجام و فرجام میدهم باز بدار. پادشاه باید که چنین باشد، شکیبا باشد، زود آهنگ خود به اجرا نگذارد. مرا از اندیشیدن نارس، مرا از رسیدگی خشم باز بدار.
در کوههای آتروپاتن که برف تنپوش زمین بود، که سرما دم و بازدم هوا بود، با سپاه خود چنین گفتم: این کوهستان ها، این خاراسنگ ها و ستیق ها به نیروی خرد و بازو بشکافیم. از این دره ها به نیروی شکیبایی بگذریم. به رود حالیس برآییم. آبهای شیرین آن به کشتزارهای خود بازگردانیم. آنگاه کنش کژ که بردگی است فرو کوبیم. منش کژ که درویی است بسوزانیم. روش کژ که بندگی است فرو پاشیم. سرود سرد که سوگواری است براندازیم. خوان شادی و پهنه جشن فرا گستریم. ایزدان از کیهان به زمین فراخوانیم. تاریک مردان و تاریک زنان را با منش نیک آشتی دهیم تا دلهاشان روشن و بیدار گردد. آنگاه از بامداد گیتی تا شامگاه کیهان آواز شادی نیوشیم. آسایش آهوان ببینیم. شادی گیاه بشنویم. خنده میوه ها ببینیم. اینها بگفتم و پیچاخم برف کوه ها را در نوردیدم. به یاد دارید همیهنانم، دوستانی که این برنامه ها را پی میگیرید، در خداینامه و در آغاز شاهنامه هم درباره خدای ایرانی با شما سخن گفتم که در هستی شناسی ایرانی همه تکه ها و اندام های گوناگون هستی برآمده از خود هستی بخش است. پس هر تکی از جهان هستی با خود خدا این همانی پیدا میکنه. پس هر تکی از هستی خودش به تنهایی خداست. پس آن گل خداست، آن جانور خداست، آن آدم خداست، آن کودکی که امروز در غزه کشته می شود خداست. همه اینها خدایانند و کوروش اینها را می دانست. چرا؟ چون کوروش پرورش یافته این دبستان بود. کوروش در این دبستان بزرگ شده بود و بالیده بود. اینها را می دانست. اکنون این منش کوروشی و این ستایش زندگی و جشن سازی را با کردوکار جهادگران مسلمان مانند القاعده، داعش، بوکو حرام و امروز حماس و لباس شخصی ها، بسیجی ها و آتش بختیارها و سران سپاه انقلاب ننگین دامن اسلامی به همسنجی بگذارید همیهنانم تا بیخ و بن این همه سیاه روزگاری در ایران اهورایی را دریابید. یا بدانیم که به گفته جاویدان مسعود سپند چه بلایی به سر باغ آمد. برگردیم به کارنامه کوروش. آنچه که از داده های تاریخ دانسته می شود این است که کوروش در جوانی بر پدر بزرگ خود آستیاک شورید و او را از تخت پادشاهی ماد برداشت. 2 تبار نیرومند ماد و پارس را همبسته کرد. کروزوس پادشاه لیدیه را شکست داد و به سوی سارد لشکر کشید و پس از گرفتن سارد به هکبتانه یا همدان بازگشت. همدان زادگاه من و زادگاه مانی هم هست. خوشبختانه مانی همشهری من است یا من همشهری. پس از چندی پارت، هرات، خوارزم، سوخت و دیگر بخش‌های خراسان و سیستان و همه دیگر سرزمین‌های خونیرس یا ایرانویچ که تا آن زمان جدا از هم و پریشان روزگار بودند را به هم پیوست و یک شاهنشاهی بزرگ و نیرومند و یک ملت بزرگ و توانمند در دامن یک فرهنگ جشن‌ساز و شادی آفرین پدید آورد. این همه را کوروش کرد. البته بدون یارمندی مردم نمیشد. مردم میبایست که با او میبودن و با او بودن. امروز هم اگر کوروشی
از میانه برخیزد، همین مردم که ما این او را یاری خواهیم رساند برای رهایی از این سیاهچاله سیاه روزگاری. در آن هنگام بابل در میان رودان که الان شهر خاورمیانه بود، کوروش در روز 7 آبان ماه سال 539 پیش از آیش همراه با سپاهیان بیشمار خود که هر یک کوروشی بودند. این را از یاد نبریم همیهنانم. من بارها و بارها گفتم و تا زنده ام باز هم خواهم گفت که سپاهیان کوروش تنها به فرمان کوروش نبودند، هر یک از سپاهیان کوروش خودشان کوروشی بودند با منش کوروشی، نه اینکه نامشان کوروش بود. نامهای گوناگون داشتند، اندامهای گوناگون داشتند، اندیشه‌های گوناگون داشتند، ولی همگی یک منش داشتند، منشی که میرفت جهان را به زیبایی بباناند و بگستراند، منشی که در پیشبرد آرمانهای جهان آرای زرتشت میکوشید، منشی که هنجار هستی را بشناسد و اندیشه و کردار و گفتار خود را همراه و همسو کند با هنجار آفرینش، با هنجار هستی. پس آن را گشود و همانجا در بابل فرمان جهان آرای خود را گردن‌آویز تاریخ کرد. این فرمان بر روی استوانی ساخته شده از گل رس به زبان و دبیره میخی اکدی یا بابلی نو نوشته شد. این که میگویم بابلی نو بلکه زبان بابلی دو پار است، بابلی کهن و بابلی نو. این گل نوشته به زبان اکدی یا بابلی نو نوشته شد و پس از پخته شدن در کوره‌های ویژه برابر آیین پادشاهان بابل در زیر یکی از ستونهای کاخ جا گرفت تا برای دودمانهای آینده به یادگار بماند. آنگل نوشته در ماه مارچ سال 1879 زایشی برابر اسفند و فروردین ماه سال 1257 یا 58 خورشیدی به دستیاری هرمز رسام، باستانشناس آشوری تبار ایرانی، در نیایشگاه اسگیلا از زیر خاک بیرون کشیده شد و همکنون در دیرینکده لندن نگهداری می شود. در نشست امروز می‌خواهیم به این استوانه گلی و چگونگی پیدایش آن بپردازیم. چه شد که جهان این گنجینه رو از زیر خاک بیرون کشید و جهان امروز دارای چنین گنجینه است. اگر این گنجینه امروز نبود، در حالا از دید من ارزش زیادی ندارد که در کجا، چه در دیرینکده لندن باشد یا در آمریکا، هر کجای جهان که باشد، به هر روی جهان آراسته شد به این گردن‌آویز بسیار زیبا. امروز می‌خواهیم ببینیم که چه شد که این از زیر خاک بیرون آمد و چرا این چند هزار سال، این 2500 سال همچنان در زیر خاک مانده بود. در سال 1843 یک جوان ایتالیایی تبار فرانسوی به نام پل امیل بوتا، این سخن رو در یکی از بخش‌های شاهنامه نیز برای شما گفتم، امروز در این زمینه بیشتر بازش میکنم. پل امیل بوتا که تا آن زمان کنسول فرانسه در مصر بود، از سوی دولت فرانسه به موسل فرستاده شد. پل که جوانی دانش آموخته و جویای دانستنی‌های نو بود، از همان نخستین روز در آمدنش به موسل نگاه کنجکاوش به تپه‌های ساخته شده از ریگ‌های سرگردان کشیده شد. کسانی که رفته باشند به آن سرزمین حتما دیدن، یا در ایران همچنین است. اگر به کویر ایران، کویر دشت یا کویر لوت بروید، تپه‌هایی خواهید دید که امروز هست فردا نیست. باد میآید این تپه را از اینجا میبرد در جای دیگری، تپه دیگری برآ می‌شود. اندیشه این که این تپه‌های شنی میتوانند گنجینه‌های گرانبهایی از فرهنگ‌های کهن را در درون خود داشته باشند، دمی این پل امیل بوتا را آرام نمی‌گذاشت. سرانجام چنان برانگیخته شد که با پول خودش، با سرمایه خودش، کارگرانی به مزد گرفت و آنها را به کندوکاو در همین زمین‌های خرس‌آباد به کار گماشت و سرانجام
پس از چند سال کار و کوشش به یکی از شهرهای باستانی آشور دست یافت. یعنی درست هنگامی که داشت نومید میشد، ناگهان چیزهایی به دست آمد که دانست کوشش او برباد نرفته است. خرس‌آباد نام روستایی باستانی در کردستان عراق و در شمال خاوری شهر موصل است. آوازه این روستا از آن روز که ماندمانهای دژ و شهر تاریخی سارگون دوم پادشاه آشور را در دل خود نگه داشته است. باستانشناسان این دژ تاریخی را دورشاراکینگ یا دژ سارگون نام دادند. در سال 1845 جوان دیگری و این بار از انگلستان به نام آستین هنری لایارد که سپستر از سوی خاندان پادشاهی انگلیس بر نام سر به او داده شد، به کندوکاو در زمینهای شنی موصل پرداخت. لایارد در دانشگاه لندن رشته دادگذاری را به پایان رساند، ولی کار دادگویی یا وکالت با سرشت ماجراجوی او سر سازگاری نداشت. از این رو به جای کار کردن در تالارهای تنگ و تاریک دادگستری و دویدن در پای این پرونده وان پرونده، به جهانگردی روی آورد. نخست به میان رودان یا همین عراق کنونی رفت که در آن روزگار بخشی از امپراتوری عثمانی شمرده میشد. سپس به ایران آمد. زمان درازی در شهرهای اصفهان، همدان و قزوین و رشت گذشت. زبان پارسی را به خوبی آموخت. جوان بسیار بسیار باهوشی بود. به زودی زبان پارسی را آموخت. نه تنها زبان پارسی، گویش اصفهانی و گویش گیلانی را هم آموخت. از راه ایران به روسیه رفت. دوباره به ایران بازگشت و در بازگشت به لندن راه بصره و موصل پیش گرفت. و سرانجام در موصل با پل امیل بوتای فرانسوی آشنا شد و به دستاوردهای شگفت‌انگیز او دل باخت و خود نیز با پولی که از کنسول انگلیس وام ستانده بود به کندوکاو در زیر تپه‌های شنی در شهرهای نمرود و نینوا پرداخت و در کوتاه زمانی کاخ آشوربانیپال پادشاه نامدار آشور را از زیر خاک بیرون کشید و پرده از روی بخش بزرگی از سرگذشت جهان باستان برداشت. دستاورد کار و کوشش این دو جوان ماجراجوی اروپایی شور بزرگی در دل مردم اروپا برانگیخت. دو کشور فرانسه و انگلیس به پشتیبانی از این دو جوان برخاستند و در یک پیشتازی شورانگیز هر یک کوشیدند تا در به دست آوردن مانداک‌های جهان باستان از دیگری پیشی بگیرند. هرمز رستم یک جوان آشوری تبار از مردم بصره و دانش آموخته در یکی از دانشگاه‌های لندن بود. از آنجا که هر دو زبان عربی و انگلیسی، البته پارسی را هم به خوبی می‌دانست و از دانش و توانش بسیار بهره داشت، به دستیاری آستین هنری لایارد گمارده شد و پس از چندی کتابخانه آشوربانیپال را از زیر خاک بیرون کشید. در سال 1879 هنگامی که باستانشناسان گروه بریتانیایی در ویرانه‌های شهر باستانی بابل در میان رودان استوانه گلی کوروش بزرگ را از خاک بیرون آورد و با این کار نام بسیار بزرگی از خود در کارنامه جهان باستان باستان شناسی از خود بر جای گذاشت. خوشا که این استوانه کوروش بزرگ به دست یک ایرانی تبار، هرمز رستم، از زیر خاک بیرون کشیده شد، نه به دست آستین هنری لایارد یا نه به دست پل امیل بوتا. حالا این شاید بازی سرنوشت بود، من نمیدانم، هرچی که بود به دست یک آشوری ایرانی تبار از زیر خاک بیرون کشیده شد. اون زمان لایارد به انگلستان رفته بود. فرمان شاهانه کوروش بزرگ در سال 538 پیش از آیش برای یک استوانه گلی 22.5 سانتی متر درازا و 11 سانتی متر کلفتی دارد به زبان و دبیره اکدی یا بابلی نو در 45 رج نوشته و در نیایشگاه اشگیلا یا نیایشگاه مردوک در شهر بابل
به گنجینه روزگار سپرده شد. دلنوشته‌ای که سرگذشت و کارنامه مردمان را رنگ و رخسار دیگر بخشید. این گرانمایه ترین فرمان شاهانه همکنون در بخش ایران باستان در دیرینکده بریتانیا نگهداری می شود. در سال 1971 زایشی سازمان ملل متحد این فرمان را به 6 زبان رسمی سازمان چاپ کرد. یک نسخه ساختگی از این استوانه نیز در ساختمان آن سازمان در شهر نیویورک نگهداری می شود. بان کی مون دبیر کل سازمان ملل متحد هنگامی که به ایران رفته بود در یک سخنرانی استوانه کوروش بزرگ را نخستین منشور حقوق بشر نامید و این گرانبهاترین گلنوشته شاهان را مایه سربلندی ملت کهنسال ایران بلکه مایه سربلندی آدمی بر روی زمین به شمار آورد. در سال 1996 گروهی از باستانشناسان پی بردند که بخشی از یک استوانه گلی که تا آن زمان در دانشگاه ییل در آمریکا نگهداری میشد و آن را از نوشته‌های نبونید پادشاه بابل میپنداشتند، تکه جدا شده از استوانه گلی کوروش بزرگ است. آن زمان دانسته شد که این تکه کاری به نبونید ندارد. پاره‌ای جدا شده از استوانه کوروش بزرگ است. تکه‌ای که از رج 36 تا رج 43 فرمان کوروش بزرگ را در بر گرفته است. این پاره از استوانه کوروش به لندن فرستاده شد تا در جای شایسته خود نشانده شود. امروز این استوانه رساتر شده است با این کاری که آمریکایی ها انجام دادند. آن تکه‌ای را که خود داشتند به انگلستان فرستادند، البته به سپردگانی یا به امانت. در سال 1955 یکی از دیرینشناسان نامی به نام آپنهایم فرمان شاهانه کوروش بزرگ را بازنگری کرد و توانست چشمانداز شکوهمندی از آیین شهریاری ایران را از دید مردم جهان بگذارد. بررسی‌های زبانشناسی و دبیرشناسی که از نخستین سالهای سده 19 آغاز گشته بود در پی دستاوردهای کاوشگران شتاب بیشتری گرفت و سرانجام توان خواندن زبانهای سومری، آشوری، بابلی نو، بابلی کهن، اکدی، پارسی باستان و ایلامی فراهم گشت و پرده از روی بسیاری از رازوارگی ها و رازهای سر به مهر جهان برداشته شد. اینکه میگویم جهان، آمجم جهان باستان است. فرمان شاهانه کوروش بزرگ بر آن استوانه گلی ارمغان بسیار گرانبهایی است از فرهنگ ایران به جهانی که درمانده از جنگ و کشتار و زور و خشونت است. خوب است که نگاهی هم به پیشینی این کار، یعنی نوشتن فرمانی از سوی شاهان بر روی چنین استوانه‌های گلی داشته باشیم. دبیران بابلی در نوشتن فرمان کوروش از آیین 1000 سالی سنگ نوشته ها یا گل نوشته های پادشاهان آشور و بابل پیروی کردند. پادشاهان آشور و بابل در این گونه نوشته ها نه تنها از بازسازی پرستشگاه ها، کاخ ها، برج و باروها، آبراها و دیگر کارهای کشوری یاد می‌کردند، بلکه در شناساندن تبار خود و نشان دادن پشتیبانی ایزدان از شیوه فرمانروایی خود بهره می‌گرفتند. و آن نوشته ها را در پایه های ساختمان های بزرگ جا می‌دادند به امید اینکه آیندگان آن را روزی پیدا کنند و راه آنان را در کارهای کشورداری پی بگیرند. استوانه گلی بشکمانندی که از کوروش بزرگ بر جای مانده همانند دیگر نوشته هایی است که از روزگار فرمانروایی پادشاهان آشور و بابل از سده 8 پیش از زایش بر جای مانده. این گونه استوانه های گلی بشکمانند تنها برای
نوشتن فرمانهای پادشاهان به کار می‌رفتند و پس از پخته شدن در کورهای ویژه در پی ساختمانهای بزرگ در دل خاک جا داده می‌شدند تا برای دودمانهای آینده به یادگار بمانند. استوانه کشک مانند کوروش بزرگ نیز در راستای همین آیین به دست کاهنان نیایشگاه مردوک و رویدادنویسان بابلی نوشته شد و در زیر یکی از سازه ها به خاک سپرده شد. این گونه گل‌نوشته های باستانی به ویژه در آشور و بابل با چند واژه همیشگی آنگاه که من همان گونه که قانون اساسی آمریکا با ما مردم آغاز می شود، این گل‌نوشته ها هم همواره این گونه آغاز می شود. آنگاه که من با این گزاره و سپس می پرداخت به گزارشی از کردوکار پادشاه و رخدادهای سالهای پادشاهی او پی گرفته می شود. ناگفته پیداست که پادشاه هرگز از یاد نمی برد که خود را برخوردار از پشتیبانی های همه سویه ایزدان بداند و در گرامی داشت آنها بکوشد. استوانه گلی کوروش بزرگ یکی از واپسین نمونه های این گونه فرمان های بزرگ تاریخی است. نگاهی هم به ویژگی های استوانه کوروش داشته باشید. درازای این استوانه 22 سانتی متر و 3 میلی متر و پهنای آن 11 سانتی متر است و نزدیک به 20 رنج از 45 رنج آن ساییده و یکسره از میان رفتند. زبان و دبیره‌ای که فرمان کوروش بزرگ با آن نوشته شد همون گونه که گفتم بابلی نو است که در آن روزگار در آشور و بابل زبان ادب و دانش و فلسفه بود. نویسنده فرمان کوروش به این زبان چیرگی بسیار داشته و شیوه کاربرد واژه‌ها یعنی واژه‌های پردرونمایه آن را به خوبی می‌دانسته است. جانمایه فرمان کوروش بزرگ که خود را پیام‌آور شادی و گسترش دهنده هنجار زندگی می‌شناساند، خویشکاری شهریار در فرهنگ جهان آرای ایران را نشان می‌دهد. در پنجمین بخش از کوروشنامه به گزارش این فرمان خواهیم پرداخت. تا آن روز همه شما فرزندان پاکسرشت میهن اهورایی را به خداوند جان و خرد می‌سپارم. کامتان شیرین و روزگارتان پیروزگر باد. بدرود. سپاسگزارم پدر عمر. تا دیداری بعد. بدرود.